شما برید یک مرد پیدا بکنید در علمای ایران که بیاید با من اینجا صحبت علمی بکند و اون ادله انقلاب شرعی هست. یک انقلاب کردید شما، شرعیت انقلاب را بیاد اینجا ادلهش را بیارد برای من. ولایت فقیه را بیارد که ولایت فقیه چه صیغه‌ای هست که شما روز تا شب شعار میدید ولایت فقیه، مرگ بر ضد ولایت فقیه میگویید. این ولایت فقیه مشروع بودنش را ثابت بکنید، اون وقت معلوم میشود. من این عالم خیلی کوچیک اصلا عالم نیستم، امامه را قلابی زده ام، بلد نیستم، بله هیچی بلد نیستم. خب چرا یک مردی بین شما پیدا نمیشه؟ چرا یک مرد بین شما نیست؟ چرا آقای قزوینی که این میگه آیت الله دکتر قزوینی، هم آیت الله هم دکتر، اونقدر اونجا ما براش نوشتیم پیام که بیا مناظره بکن، بیا، چرا حاضر نیست یک بار مناظره بکنه؟ ها چرا حاضر نیست؟ بله چرا حاضر نیست مناظره